به نام خداوند بخشنده مهربان. حلقه دیگر از نشانه قیامت پیشکش شما می شود. این بار درباره جمع‌شوی امت‌ها علیه امت اسلامی، جمع‌شوی کفار با دین‌های گوناگون جمع بشوند و علیه مسلمین جنگ اعلام بکنند. یعنی این علامتی است که در آخر زمان این چیز واقع می شود، چیزی که در حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده است. یعنی وقتی تاریخ هم ورق می‌زنیم می‌بینیم که در تاریخ جنگ‌های کلان و جنگ‌های بزرگ گشته است علیه مسلمانان. مثلا جنگ صلیبی‌ها که از عصر 11 شروع می‌شود تا تقریبا عصر 13 14 دوام می‌کند. بعد از اون هجوم مغول‌ها که آمدند عالم اسلام را استیلا کردند و انسان رو خیلی کشتن و خونریزی کردند. لیکن الله تعالی امت اسلام رو همیشه حفظ کرد، امت اسلام رو در آخر همیشه غلبه نصیب کرد. و اینا یعنی برای بیدار کردن امت بود. هر باری که امت از شریعت دور میشه، از خدا دور میشد، الله تعالی بر اینها این دشمنان رو مسلط میکرد تا اینکه به خود آیند. الله تعالی گفت که ولی ینصرن الله من ینصره، الله تعالی کمک میکند هر کسی که دین الله تعالی رو کمک میکند، زیرا که خداوند قوی و عزیز است. در جای دیگه میگه که کتب الله لاغلبن انا و رسولی، یعنی الله تعالی فرض کرده است، الله تعالی نوشته است، تقدیر کرده است که او و پیامبرانش حتما غالب خواهند اومد. حدیث امروزی ما باشد برادران، حدیثی است که پیامبر علیه السلام میگن که یوشک ان تداعى علیکم الامم کما تداعى الاکلة علی قصعتها. خب نزدیک است که امت‌های کفر با هم سرجم شوند و همدیگرشون فرا خوانند برای خاطر هجوم کردن بر شما، اون چنانی که بالای دسترخوان، بالای ظرف طعام یک چند خورنده جمع بشد، اینکه دیگرش جمع بکنند، اصلا که طعام خیلی بسیار است نترسیده دیگرشون بالای اون طعام فرا میخوانند. بعد صحابه گفت، یعنی که صحابه ها با این واکنش نشون میدن، واکنش گفتن که من قلت نحن یوم، ما کم هستیم، یعنی چی سبب میشود که اونها اینقدر بالای ما جرأت میکنن؟ پیامبر میگن که بل انتم یومئذ کثیر، شما اون روز خیلی بسیار هستید، عدد خیلی بسیار دارید، ولکن غثاء کغثاء السیل، یعنی که مثل همون چرک و مثل همون خس و خاشاکی که بالای سیل میرود شما میخیر هستید، یعنی که وزن ندارید، قیمتی ندارید در اون روز. شما میگن پیامبر علیه السلام ولینزعن الله من صدور عدوکم المهابة منکم، الله تعالی اون هیبتی که شما نسبت دشمنان داشتید، دشمن از شما هیبت میکرد، اون هیبت از دل دشمناتون بیرون میکشد و شما در چشم اونها ناچیز میتابید، میگن پیامبر. خب و در دل شما الله تعالی وهن و ضعف جمع میکنه. بعد صحابه گفت که خیلی وهن در ذهن اونها کلمه مشهور بودن که ضعف، ناتوانی. گفتن شاید یکم معنای اضافی داره، گفتن که و من وهن یا رسول الله، گفتن وهن چی است؟ باز یکم با تفسیر دیگری داره. پیامبر گفتن که حب الدنیا و کراهیت الموت. پیامبر این رو به دو جمله شرح دادن، دنیا دوست داری و از مرگ گریختن، اینکه مرگ دوست نداشتن. یعنی معنای دنیا دوست داری این نیست که این همه دنیا رو دوست می‌دارند، همه ما می‌خوایم که زندگی کنیم، زندگی با برکت داشته باشیم، عمری با برکت داشته باشیم، لیکن اینجا این است که در دنیا می‌خواد که باقی ماند تو اینکه یعنی که زندگی خوش تمام زندگی که از دین دور باشد، یا زندگی که در آن یکم فایده برای خودش، برای جمعیت، برای دینش نیست. این نمود زندگی رو نکوهش کردن پیامبر علیه السلام. و اما مرگ بد دیدن باشه، اینا هم خیلی است، چیز طبیعی است که هر انسان مرگ بد ببیند. لیکن اگر میگه انسان‌ها خودشون اصلاح کنن، نفس خودشون اصلاح کنن، دنیای خودشون اصلاح کنن، اونا چنان به اون چیزی که در نزد الله تعالی هست اون چنان چشم می‌دوزن که دیگر این دنیا برای اونها چیز است. یعنی اگر انسان مؤمن صادق باشد در دین خودش، صادق باشد با خدای خودش، با قرآن خودش، در این حالت برای وی این دنیا چیزی محبوب نمیتابد. یعنی که به ذات خودش دنیا چیزی محبوب نمیشه، لیکن برای اون دنیا رو دوست می‌داره که در اونجا مثلا عبادت خداش کند، ذکر خداش کند، نمازش خواند، یعنی که دین خدا رو پیش برد. برای همین خاطر این دنیا برای محبوب است، یعنی که دیگر خاطر دیگه هدفش همین است. خب پیامبر از این چیز چی می‌خواستن برای ما رسانن؟ می‌خواستن بگن که شما برحذر باشید، نه اینکه تمام شما تقدیرتون هم بوده که تقدیرتون تنتیت نگفتن پیامبر، بلکه ما رو برحذر داشتن از عامل‌هایی که سبب استیلای دشمنای خارجی بالای امت اسلامی بشود. چه عامل‌ها هست که ما را به وادار میکند که ما با اون دشمن سرخم کنیم؟ ضعف، یعنی ناتوانی که ریشه ناتوانی این دنیا رو دوست داشتن و از مرگ ترسیدن، یعنی که مرگ رو بد دیدن است.
ببینید برادرو، همین گفته پیامبر آیا جامعه عمل پوشید؟ جامعه عمل پوشید. اگر ما به عصر 19 اولهای عصر 19 ببینیم فرانسه همچون یک لقمه هجوم کرد به شمال افریقا، الجزایر گرفت، مراکو گرفت، مثلا اونجا تونس ضبط کرد گرفت، بعد این طرف اومد سوریه و لبنان ضبط کرد گرفت، مثلا بریتانیا باشد مصر گرفت، اون طرف عراق ضبط کرد گرفت، و دیگر مثلا گوشه کنار عالم اسلام. اون طرف ببینیم که چین ترکستان شرقی رو گرفت، این طرف ببینیم که روسیه اومد قفقاز گرفت، مسلمانای قفقاز زیر استیلای امپری روسیه در اومد. اون طرف مسلمانای آسیا میانه منطقه خودی ما زیر استیلای روسیه در اومد. یعنی گویا که روس و همین پیامبر همین وصف کرد که گویا که روس ها و فرانسه ها و بریتانیا و پرتغالیا ها و اسپانیا ها و هلندی ها و دیگرها با هم شیشته مصلحت گرفتن که بیاید تقسیم بکنیم عالم اسلام. گویا که یک به اصطلاح یک تورته هست که همون تورته گرفتن، هر یک آدم برای خودش یک پارچه تقسیم کرد. گفت که آفریقای شمالی از اون تو باشه فرانسه، منطقه خاورمیانه از اون تو از بریتانیا، منطقه مثلا آسیای میانه و کافکاز از اون تو از روسیه، سین برای تو فلان جا هست، هلند برای تو مثلا فیلیپین و اون طرفا هست. یعنی همین نمود امت پیامبر رو که یک تشبیه همین خیلی است که یک مثل یک ظرفی است که پر از خیرات و نیکی است. ببینید از همین مردم بایترین ثروتمندترین همین منطقه هستند، نفت هم دارن، گاز هم دارن، پخته هم دارن، طلای هم دارن، و اون مردم همه چشم به همین بایگری ما دوختگی است. جامعه عملش پوشید، لیکن این چیزا استیلای آنها رو به دو حالت انسان دور کرده میتونه. یعنی که وقتی انسان عزت نفس داشته باشد، عزت نفس انسان رو وادار میکنه که دنیا رو دوست ندارد. یعنی که انسان برای خاطری غایه خودش، برای خاطری هدف خودش در این حالت دیگه نه از مرگ میترسد، دیگر نه از فشار میترسد، دیگر نه از دشمن قوتش و نیروش میترسد، چون که میداند که یقینا از قفای او الله تعالی در عقیب او الله تعالی قرار دارد. الله تعالی در قرآن بارها تاکید میکنه که میگه که ان لننصر رسلنا، ما پیامبرامون رو یاردی میکنیم. الله تعالی میگه که من همراه مؤمنا هستم، من همراه. این آیات بسیار است در قرآن، این نمود مژده در قرآن بسیار است. الله تعالی مثلا میگه که یخادعون الله والذین آمنوا، یعنی اونها خدا مؤمنا رو در صف خودش قرار داد. گفت که اونها فکر میکنن که الله رو و مؤمنا رو فریب میکنن. یعنی مسلمان در صف خودش قرار داد، مژده داد که من تو در صف من است. مادام در صف من هستی، به امر و نهی من زندگی خودت میبری، در این حالت تو حتما منصور هستی و نصرت من همراه تو است. با همین حلقه رو به خاتمه میرسونیم. شما رو دو حلقه آینده به پناه الله تعالی میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله.